بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی فاطمه و ابیها و بعلها و عرض ارادت و احترام و عرض سلام خالصانه به منزل همه عزاداران حسینی سرتاسر عالم و عزیزان حاضر در این مجلس و عزیزانی که از کانال شبکه‌های مجازی ما رو تماشا می‌کنند. شعری از استاد علی موسوی گرمانوردی رو تقدیم شما عزیزان می‌کنم. امیدوارم که در این شب شهادت علمدار کربلا نظر عنایت اون بزرگ رو بتونید به خودمون جلب کنید. ای تشنه عشق روی دلبر، برخیز و به عاشقان بپیوند، در جاری مهر شستشو کن، وانگاه ز خون خود وضو کن. زان پا که در این سفر درآیی، گر دست دهی سبکتر آیی. رو جانب قبله وفا کن، با دل سفری به کربلا کن. بنگر به نگاه دیده پاک، خورشید به خون تپیده در خاک. عباس علی ابوالفضائل در خانه عشق کرده منزل. ای سرو بلند باغ ایمان، وی قمری شاخسار احسان. دستی که ز خویش بنهادی، جانی که به راه دوست دادی. آن شاخ درخت با وفاییست، وین میوه باغ کبریاییست. رفتی که به تشنگان دهی آب، خود گشتی از آب عشق سیراب. آبی ز فرات تا لب آورد، آه از دل آتشین برآورد. آن آب ز کف غمین فرو ریخت، وان آب دو دیده با وی آمیخت. برخاست ز بار غم خمیده، جان بر لبش از آتش رسیده. بر اسب نشست و بود بی تاب، دل در گرو رساندن آب. ناگاه یکی دو روبه خرد دیدند، که شیر آب می برد. آن آتش حق خمید بر آب، و از دغدغه و تلاش بی تاب. دستان خدا ز تن جدا شد، وان قامت حیدری دوتا شد. بگرفت به ناگزیر چون جان، آن مشک ز دوش خود به دندان. وانگاه به روی مشک خم شد، و از قامت او دو نیزه کم شد. جان در بدنش نبود و میتافت، با زخم هزار نیزه میساخت. از خون تن او به گل نشسته، صد خار بر او ز تیغ بسته. دلشاد که گر ز دست شد دست، آبیش برای کودکان هست. چون عمر گل این نشاط کوتاه، تیر آمد و مشک بردمید. آه این لحظه چه گویم او چه ها کرد، تنها نگهی به خیمه ها کرد. ای مرگ کنون مرا به برگی، از دست شدم کنون ز سرگی. می گفت و بر آب و خون نگاهش، و سینه تفته بر لباهش. خونابه و آب برمی آمیخت، و از مشک بدن به خاک می ریخت. چون سوی زمین خمید آن ماه، عرش و ملکوت بود همراه. تنها نفداد بود فضائل، شد کفه کائنات مایل. حق ساقی خویش را فرا خواند،
بر کام زمانه تشنگی ماند، در حسرت آن کفی که برداشت، از آب فرو فکرد و گذاشت. هر موج به یاد آن کف و چنگ، کوبد سر خویش را به هر سنگ. کف بر لب رود و در تکاپوست، هر آب رونده در پی اوست. چون مه شب 14 برآید، دریا به گمان فراتر آید. ای بحر بهل خیال باطل، آن ماه کجا بگو فضائل. گیرم 2-3 گام برتر آیی، کو حد حریم کبریایی.